به نام خدا، با سلام و درود خدمت همه شما بینندگان و شنوندگان خوب شبکه جهانی کلمه. امیدوارم که حالتون خوب باشه. همونطور که مستحضر هستید، حدود 3 هفته دیگه تا آغاز بازی‌های جام جهانی باقی مونده. جام جهانی که شاید با همه جام جهانی‌های دیگه به نوعی فرق داشته باشه. دنیا در تب و تاب و التهاب فراوان قرار گرفته. شما میدونید که جنگی در خاورمیانه آغاز شده تمام دنیا رو تحت تاثیر قرار داده و به نوعی شاهد این هستیم که ترکش های این جنگ در تمام دنیا داره احساس میشه و به نوعی حالا روی قیمت های سوخت و روی قیمت کالاهای مختلف و حتی در بازار سهام کشورهای اروپایی و آمریکایی تأثیر بسزایی گذاشته. از یک طرف ترامپ دائما تهدید میکنه که میزنم، امروز میزنم، فردا میزنم، اما راستشو بگید نمیخوایم ادبیات خیلی بدی به کار ببرم. من به نظر خودم ایشون خرگیر کرده توی ماجرای خاورمیانه و جنگ با جمهوری اسلامی و به نوعی نه راه پس داره نه راه پیش. یعنی اگر ایشون برمیگشت به اول خط، فکر میکنم چنین اشتباه بزرگی رو مرتکب نمیشد که میومد جنگی رو اینگونه آغاز بکنه. حالا در تب و تاب عرضم به خدمت شما آغاز جام جهانی هم هستیم. همونطور که گفتم 3 هفته دیگه تا شروع این بازی ها باقی مونده و در این 3 هفته اون چه که از دست اینها تا حالا بر اومده این که تا این لحظه ویزایی برای بازیکنان تیم ملی ایران صادر نشده. تیم ملی هم الان ترکیه است. متاسفانه هیچ بازی تدارکاتی هم نداشته و کسی هم حاضر نیست با تیم ملی جمهوری اسلامی بازی بکنه به دلیل همین مسائلی که در خاورمیانه وجود داره و جنگ‌هایی که شکل گرفته و فشارهایی که به هر حال همین دولت‌های غربی و ایالات متحده آمریکا دارن وارد میکنن، باعث شده که کسی رغبت پیدا نکنه، تیمی رغبت پیدا نکنه که با تیم ایران بازی بکنه. در کنار اون ما طبق شنیده ها، خب شما در جریان هستید که تیم ملی عراق هم صعود کرد و الان تیم ملی عراق قراره با رواندا و اسپانیا بازی بکنه. 2 بازی بسیار بسیار خوب و با 2 تیم با کیفیت، ولی متاسفانه تیم ایران داره با تیم گامبیا و بازی‌های درون اردویی خودش بازی میکنه. از یک طرف تاج دیداری هم داشت با دبیرکل فیفا و اونجا اعلام کرد که ما 10 تا شرط گذاشتیم و قرار شده این شروط ما رو بپذیرن. امروز در یکی از خبرگزاری ها خوندیم که گویا فیفا قصد داره جلوی ورود پرچم‌های شیر و خورشید رو به درون ورزشگاه ها رو بگیره. دبیرکل عرضم به خدمت شما سخنگوی فدراسیون فوتبال ایران هم اعلام کرده که تیم ملی فوتبال ما تنها نیست و اینکه ما وقتی وارد آمریکا بشیم احتمال اینکه مورد استقبال مردم آمریکا هم قرار بگیریم وجود داره. چنین چیزی رو ما نه رد میکنیم نه تکذیب میکنیم، اما میخوایم در رابطه با این موضوعات صحبت بکنیم. جدای از اون، خب دوستان عزیز، بازی های ایران رو من اینجا لازم میدونم جهت استحضار شما بیننده های عزیز عرض بکنم. اولین بازی ایران روز سه‌شنبه 26 خرداد مصادف با 16 ژوئن عرضم به خدمت شما مقابل نیوزلند ساعت 4:30 بامداد به وقت تهران برگزار خواهد شد و فکر میکنم آسونترین بازی ایران مقابل نیوزلند باشه که خیلی ها پیش بینی میکنن که این بازی ممکنه با برد ایران به اتمام برسه. روز یک شنبه هم 31 خرداد، یعنی چیزی حدود 1 هفته بعدش، یعنی کمتر 4 روز 5 روز بعدش، تیم ایران با بلژیک بازی میکنه. این بازی هم ساعت 10:30 شب به وقت تهران برگزار میشه و آخرین بازی ایران هم شنبه 6 تیر ماه ساعت 6:30 صبح
مقابل مصر برگزار خواهد شد و سرنوشت تیم ایران اینجا مشخص خواهد شد. حالا جدای از اینکه ساعت بازی ها مشخص شده و به حساب استادیوم ها مشخص شده، 2 تا بازی در لس آنجلس برگزار میشه و یک بازی هم در سیاتل برگزار میشه و من نمیدونم حالا تیم ایران میره به جام جهانی یا نمیره. تا این لحظه صدور ویزا به تعویق افتاده، علیرغم اینکه اکثر تیم ها ویزا گرفتن، اما باز هم این احتمال وجود داره که برای برخی از بازیکنان که حالا خدمتی در سپاه پاسداران داشتن یا به هر حال به نوعی وابسته به سپاه و بسیج بودن، برای اینها ویزا صادر نشه و چند تا بازیکن خودشون رو از دست بدن. حالا با همه این تفاسیر یک عده‌ای میگن اگر برای همه اعضای تیم ملی ویزا صادر نشه تیم ملی نمیره به جام جهانی و خب عده دیگر هم یقین دارن که تیم ملی با هر شرایطی باید بره به جام جهانی، چه ویزا برای اون تعداد صادر بشه چه نشه. حالا اگر تیم ملی به جام جهانی علیرغم صادر نشدن ویزا برای برخی از اعضاش سر باز بزنه و نره، چه تبعاتی ممکنه برای تیم ملی داشته باشه؟ آیا فیفا میتونه جرایمی رو برای تیم ملی در نظر بگیره در این شرایط، یا عدم حضور تیم ملی در جام جهانی به انتخاب خودش میتونه باعث محرومیت ها بشه، یا اینکه آیا ایالات متحده آمریکا میتونه ویزا صادر نکنه و فیفا قدرت این رو نداشته باشه که بیاد جلوی این کار رو بگیره. این هم یک بحثی است که باید در رابطه با اون صحبت بکنیم. اما یک نکته‌ای که خیلی مهم است امروز در درون کشور، دوستان عزیز، بسیار مردم با نگرانی دارن زندگی میکنن. حدود نزدیک به 3 ماه اینترنت قطعه، ارتباطات مردم به نوعی با دنیا از بین رفته، کار و کاسبی ها از بین رفته، تورم داره کمر مردم رو میشکنه، قیمت کالاها ساعت به ساعت داره افزایش پیدا میکنه، زندگی روز به روز بدتر و بدتر میشه، محاصره هم از هر جایی پیرامون ایران داره شکل میگیره و هیچ گونه به هر حال صادرات نفتی برای کشور صورت نمیگیره و قیمت دلار و ارزهای خارجی هم روز به روز داره بیشتر و بیشتر میشه و این نگرانی‌های زیادی رو به وجود آورده. در کنار همه این نگرانی دیگری که وجود داره اینه که لحظه شماری میشه که هر لحظه ممکنه یک حمله دیگر علیه کشور صورت بگیره. جنگ 12 روزه به پایان رسید، جنگ 40 روزه هم به پایان رسید. اون چی که ماحصل این 2 جنگ بود دربدری و بیچارگی برای ملت ایران بود و چیز دیگری رو عاید کسی نکرد. یعنی یک عده‌ای که دندون تیز کرده بودند و طمع داشتن که از قبل این جنگ ها به نون و نوای برسن، به این نور و نوا نرسیدن که هیچ چهرهشون منفور و منفورتر شد. حالا اگر جنگ 3 شروع بشه چه اتفاقی میفته؟ چه عایدی نصیب اینها میشه؟ من طبق اون چی که دارم میبینم، طبق اون چیزی که دارم رصد میکنم توی این گروه های مختلف، توی شبکه های اجتماعی که وجود داره، برخی از این آقایونی که در خارج از کشور نشستن یعنی حاضرن ایالات متحده آمریکا بیاد 10 تا بمب اتم بزنه، نصف جمعیت ایران از بین بره، فقط و فقط اینها برگردن به کشور. این فکر میکنم نهایت رذالته. اگر دشمنی هست، اگر به قول معروف مخالفتی هست، مخالفت هم باید از جنس جوانمردی باشه. درسته حریفتون یا به قول معروف جمهوری اسلامی در نهایت ناجوانمردی داره با مردم رفتار میکنه، اعدام میکنه، میکشه، میبنده، ولی این قرار نیست که مردم بیچاره بیان اینجا قربانی طمع‌های شما بشن و شما آرزو بکنید که مثلا اسرائیل و آمریکا بیان بمب اتم بزنن و همه چیز رو نابود بکنن، زیرساختهای ایران رو نابود بکنن تا ما مثلا فرض کنیم ما بریم اونجا و حکومت رو در دست بگیریم. این خیلی خیلی نمیتونه چیز جالبی باشه و مخالفت اینگونه مخالفت انسانی نمیتونه باشه.
راه مخالفت راههای زیادی هست. به هر حال عزیزانی رو ما داریم که در درون زندان ها هستن، اونها نشون دادن که از طریق انسانی و از طریق بسیار بسیار متمدنانه مخالفت میکنن و دارن جورشون هم میکشن و هر روز به روز هم دارن محبوبتر میشن. این روش درستی است برای رسوندن پیام مردم، برای رسوندن دردها و آلامهای مردم که امروز گرفتار 1001 مصیبت به قول معروف ناجوان مردانه شدن. در خبرها باز ما در رابطه با رشید مظاهری هم در زندان ارومیه شنیدیم. رشید مظاهری هم بازیکن تیم ملی فوتبال که به دلیل مخالفت و به دلیل اون انتشار پست های مخالفتی علیه جمهوری اسلامی امروز در شرایط بسیار بدی قرار گرفته. همسرش امروز اعلام کرده که باید صدای این مظلومان باشیم و واقعا کسانی که امروز دم از مخالفت با جمهوری اسلامی میزنن باید صدای زندانیان، بخصوص کسانی که در شرایط سخت امروز به سر میبرن و زیر احکام سنگین از جمله اعدام دارن روز شماری میکنن، صدای اونها باشن و برای آزادی اونها تلاش بکنن. و این به هر حال میتونه خیلی خیلی نکته جالبی باشه در اثنای همه خبرهای بد و همه خبرهای تلخی در ایران داره منتشر میشه و در خارج از ایران منتشر میشه. یک وزنه‌بردار ما علیرضا یوسفی رکورد جهان رو شکست با 261 کیلو در حرکت دو ضرب. من فکر میکنم وزنه‌برداری ایران به خصوص حالا در دسته سنگین وزن بسیار بسیار تاریخی عمل کرده. یعنی شما اگر نگاه بکنید چندین سال وزنه‌برداران سنگین وزن ما تونستن رکورددار باشن و این وزن رو به نوعی برای خودشون تصاحب بکنن و این رو رزرو داشته باشن و فکر کنم این برمیگرده به ژنتیک و قدرت بدنی ایرانیان عزیز که به نوعی تونستن این دسته سنگین وزن وزنه‌برداری رو برای خودشون داشته باشن. خب به همین حد بسنده میکنیم و در خدمت محمود عزیز هستیم، محمود ابراهیم زاده بزرگوار و دوست همیشگی ما. با این توضیح که شما بینندگان عزیزم میتونید از طریق واتساپ به ما پیام بدید. میدونم هیچ امکانی نیست، یعنی ما از روزی که عرضم به خدمت شما اینترنت قطع شده، پیام هایی که از درون ایران میاد شاید خیلی خیلی، اصلا بعضی روزا که هیچ پیامی نمیاد. قبلا ما 10 پیام دریافت میکردیم ولی امروز متاسفیم که این رو میگیم و این هم برمیگرده به سیاست های نادرستی که در جمهوری اسلامی پیاده میشه علیه مردم ایران. سردار آزمون رو هم به هر حال اشاره بد نیست که اشاره بکنیم که از تیم ملی خط خورد و خیلی ها معتقدند که خب تیم ملی با این خط زدن ها و این سلیقه‌ای عمل کردن ها نتیجه خوب رو نمیگیره و خیلی های دیگر هم اعتقاد دارن که خب حذف 1 نفر یا 2 نفر از تیم ملی نمیتونه خیلی تأثیری در روند کلی یک تیم داشته باشه که این رو هم اگر فرصتی شد مورد بحث قرار میدیم. محمود جان، من عذر میخوام خیلی منتظر موندید. خوش آمدید به برنامه ورزش در یک کلمه و از همین جام جهانی آغاز بکنیم. ویزا صادر نشده، از یک طرف جمهوری اسلامی یا تیم ملی فوتبال اعلام کرده اگر برای همه اعضای کادر فنی ویزا صادر نشه ممکنه نروند به جام جهانی. از یک طرف حالا اینها خود ویزا صادر کردن یا نکردن هم در حاله از ابهام مونده و 21 روز، 3 هفته دیگه تقریبا 21 روز دیگه، 22 روز دیگه هم مونده به آغاز مسابقات جام جهانی. و این روند رو در کل شما چگونه میبینید؟ اگر تیم ملی نره به جام جهانی آیا ممکنه براش تبعاتی داشته باشه یا اینکه به هر حال آیا
اگر براشون ویزا صادر نشه آیا میتونه تبعاتی برای میزبان در بر داشته باشه؟ درود به شما جناب سوری و همینجور درود به بینندگان عزیز شبکه کلمه. من فکر میکنم آقای سوری یا هفته قبل یا 2 هفته قبل در رابطه با همین تبعات چیزی رد کردن ورود به فیفا یا شرکت کردن در بازی‌های فیفا از طرف ایران تبعات خاص خودش رو داره، ولی با این حال من شنیدم که مثل شما مثل بقیه که فیفا قرار شده با امریکا که صحبت بکنه بگه این ویزاهاشون باید هر چه زودتر داده بشه و اینا مشکل ویزا نداشته باشن. امریکا هم گفته آره اونا میتونن بیان اینجا بازی بکنن. من خودم شنیدم این سخنرانی ترامپ که گفت که آره مشکلی نداریم بیان اینجا بازی بکنن و تیمشون هم خوبه. یعنی حالا از اون ناآگاهی و نادانی حرفایی میزد که به اصطلاح میخواست یعنی بگه که من طرفدار این فوتبال هستم یا از فوتبالم سر در میارم، مثل بقیه کارهای دیگهش، مثل بقیه موارد دیگه. و همچین میگفتن که مشکلی نیست با ویزا دادن به بازیکن‌ها. فقط حالا مسئله اینه که آیا آقای تاجی رئیس فدراسیون و سازمان ورزش به یک نتیجه رسیدن که باید بیان و شرکت کنن در هر صورتی، حتی اگر اینا نخوان ویزا بدن یا ویزا رو آخرین لحظه به اینا بدن، آیا بازم با یک پشتکار خاصی پشت این وایسادن که بگن ما به هر طریق شده ویزا میگیریم میریم اونجا و بازی میکنیم و خودمون رو نشون میدیم و مثلا اون شبیه عادی سازی رو انجام میدیم و بگیم که ما هستیم حتی در زمین فوتبال، حتی اگر امریکا نخواد ما شرکت بکنیم ولی بازم ما میریم اونجا و خودمون نشون میدیم. البته من فکر می‌کنم ببینید از حق نگذریم. من عذر میخوام جلو کلامتون فراموش نشه. ببینید به هر حال خوب یا بد، کسی خوشش بیاد یا خوشش نیاد، اصلا کاری به این نداریم. بالاخره این تیم صعود کرده، حقش هست که بره در این بازی ها شرکت بکنه و کسی میتونه این حق رو از اینها بگیره؟ نه، هیچ کس، حتی خود فیفا هم نمیتونه. ولی خب اگر مثلا شرایط جنگی خاصی بود که ایران به جای حمله کرده بود، مثلا به جای اسرائیل و به جای امریکا که به ایران حمله کردن، ایران بود که حمله کرده بود، بله ایران رو حق ازش میگرفتن و اجازه نمیدادن. هرچند که اینا الان خود امریکا رو که میتونستن از میزبانی محروم بکنن ولی این کار رو نکردن. دیگه چه رسد که بخواد بیان ایران رو محروم بکنن. ولی من در کل میگم اگر صادقانه و خیلی بی‌طرفانه بخوایم صحبت بکنیم، حق مسلم هر تیمیه که وقتی که در بازی‌های مقدماتی خودش رو کشیده بالا و انتخاب شده بتونه بیاد در بازی‌ها شرکت کنه و حتی وظیفه میزبان هست که مثل بقیه در یک سطح برابر و مساوی با بقیه امکانات امنیتی، نمیدونم آسایش بازیکنات، امکاناتی که باید تمرین بکنن و امثال هم، حالا ویزا که یه بخشش، اینا رو همه در سطح برابر با تیم‌های دیگه باید رعایت کنه بدون تبعیض نژادی، بدون تبعیض پروری، چه به لحاظ مشکلاتی که سیاسی با ایران خواهند داشت یا به لحاظ مذهب یا هر چیز دیگه. ولی ما دیدیم که امریکا داره الان با این مسئله بازی میکنه. در مورد تماشاچی یا هواداران فوتبال این کار رو انجام داده. هفته قبل یا قبلتر ما اشاره کردیم بهش که مثلا هایتی تیم فوتبالی که در بازی ها باید شرکت کنه، هوادارانشون از گرفتن ویزا و ورود به امریکا محروم هستن. خب این عدم موافقت یا اون حق و حقوق مردم هایتی هست در عدم قانون میزبانی در جام جهانیه. ولی خب من نمیدونم چرا که خب فیفا هیچ کاری
در این رابطه انجام نداده یا فقط به صورت کتبی یه چیزی می‌نویسن، اونا هم جواب میدن که آره ما مشکلی نداریم، ما به همه ویزا میدیم، با شرایط بهشون میدیم. حالا دیگه کسی دیگه نمیره بگه آقای اینفانتینو نمیره بشینه پرونده ها رو چک بکنه ببینه چند نفر تقاضای ویزا کردن، به کی دادن به کی ندادن. و همون جریانات سیاسی خاص که خودشون تبعیض پرور خود امریکا که مخالف مهاجرینه. یعنی این ورود بازیکنان یا هواداران الان در بین بازیکنان، مربیان، باشگاه‌های مردمی، کسانی که سر و گوشی در سیاست دارن، آشنا هستن با شرایط روز سیاسی جهان و به خصوص جریانات تبعیض پروری در امریکا، اینا میدونن و مخالف این میزبانی هستن. ولی خب فیفا فعلا در همون روند داره کار میکنه و من فکر میکنم در رابطه با ایران این نیست که بخواد بیاد بهشون ویزا ندن. ولی از اونجایی که این ترامپ بی‌دانش و بی‌سواد و فاشیست تبعیض پرور اگر الان به جای ایران یک کشور دیگه هم بود همین کارو باهاش میکرد، اگر با کشور دیگه در جنگ بود همین کارو باهاش میکرد، فرق نمیکرد. میاد اینا رو شاید مثلا بخواد ویزاشون هم بده، آماده هم کرده باشه، ولی بهشون ابلاغ نکنه تا آخرین روزها که اینا به لحاظ روحی روانی خورد بشن، خسته بشن، اذیت بشن، که شاید هم مثلا کاری بکنه که خود فدراسیون پا پس بکشه بگه آقا ما تا این هفته وایسادیم بهمون ندادن دیگه ما شرکت نمی‌کنیم. دیگه اون زمان دیر شده برای تیمای دیگه هم که بخوان حمایت کنن از ایران یا بخوان همبستگی ایجاد کنن و نخوان در بازی‌ها شرکت کنن. من فکر میکنم این یه حرکتی که بین خود ایران و اسرائیل و فیفا داره انجام میشه، به خصوص اون دوتا کشور که یه ضدیت خاص با ایران دارن، عمدن دارن اینو عقب میندازن که تا آخرین لحظه یا خود ایران پس بکشه بگه دیگه ما نمیتونیم شرکت نمیکنیم، که بعد تبعات بعدی داره، محرومیت ها داره، نمیدونم پنالتی و پولای جریمه داره و خیلی مسائل دیگه، یا اینکه مثلا آخرین لحظه ایران تا اون لحظه های آخر هم بگه باشه من وارد میشم حتی اگر یک روز قبل از مسابقات باشه، که طبیعتا اونم باز با مشکلات تکنیکی تاکتیکی و نمیدونم روحی روانی و امنیتی و آسایش و خواب و وضعیت جسمی فیزیکی بازیکناست که دچار مشکلات خیلی خاصی خواهد شد برای ورود به این مسابقات. بله. حالا دو تا نکته ما اینجا لازمه که یادآوری بکنم، یه نکته مربوط به فوتبال، یه نکته مربوط به حالا مسائل غیر فوتبالیه که در فحوای صحبت‌های جناب ابراهیم زاده برداشت کردم. ببینید فیفا الان تبدیل شده به یک بنگاه درآمدی و پولساز، یعنی اینکه هدفش فوتبال باشه دیگه دنبال این هدف نیست و شما الان در رابطه با همین پخش زنده مسابقات فوتبال در نظر بگیرید که از خیلی از کشورها اومده درخواست پولهای خیلی زیادی رو کرده، از جمله از چین گفته 400 میلیون دلار باید بدید برای پخش زنده، یا از هندوستان که جمعیت زیادی داره همین مبلغ، ولی این کشورها گویا زیر بار نرفتن. هندوستان گفته ما 20 میلیون دلار بیشتر نمیدیم، یا مثلا کشور چین 60 میلیون دلار پذیرفته که بده، و به نوعی اون برآوردهای درآمدی فیفا با توجه به قیمت‌های بلیتی که الان وضعیت نگران کننده است که کسی به ورزشگاه‌ها نره، قیمت بلیت از 1000 تا 2000 و 3000 دلاری که خود همین ترامپ هم به نوعی اعتراض کرد به قیمت بلیت ها که گفت من خودم حاضر نیستم با این قیمت برم وارد ورزشگاه بشم. یه جورایی اون برآوردهای فیفا رو داره به هم میزنه و خب به هر حال ممکنه در این رابطه یک تعدیلی صورت بگیره. در کنار اون حالا اشاره هم شد به ترامپ و مسائلی که در منطقه وجود داره. دوستان یه نکته رو انصافاً بیایید فکر بکنید، اسرائیل و آمریکا یک آتشی رو توی خاورمیانه روشن کردن
بین کشورهایی که به هر حال به نوعی نبض انرژی دنیا رو در دست دارن، صادرات نفت رو در دست دارن و به نوعی یک عنادی رو به وجود آوردن که این عناد و دشمنی حالا ترمیم نمیشه، یعنی به این زودی ها ترمیم نمیشه و هیچ بعید نیست که منطقه رو با همین دشمنی ها ترک بکنن و بذارن این ملت ها به جون همدیگه بیفتن و این دشمنی ها و ناامنی ها باقی بمونه تا اونا بتونن سلاح و اسلحه خودشون رو بفروشن و اون بنگاه ها و اون کارخانجات اسلحهشون رونق بگیره و سهام و بورسشون در رابطه با این موضوع پر رونقتر و پر درآمدتر بشه و جیب اون کسانی که در این رابطه دارن تلاش میکنن پرتر بشه. این یه بخشیه که واقعا نگران کننده است و متاسفانه چنین کاری شد و این هم برمیگرده به اون بخش هم نقشه هایی که اینها داشتن و هم نادانی که توی جمهوری اسلامی و بین حکام جمهوری اسلامی وجود داره که اوج نادانی و به قول معروف اوج نفهمی هم در وجود اینها رو ما شاهد هستیم. حالا از این قضیه بگذریم. محمود جان ببینید یه نکته‌ای که خیلی وجود داره، حالا تیم ملی گیریم که به جام جهانی بره با همه اوضاع و احوال. سخنگوی فدراسیون فوتبال آقای امیرمهدی علوی اعلام کرده که مردم آمریکا یه جوری احتمال داره و احتمال نه اصلا اعلام کرده که از تیم ملی استقبال خواهند کرد. شما اونجا زندگی میکنید، آیا چنین چیزی به نظر شما ممکنه به وجود بیاد و تیم ملی مورد استقبال مردم آمریکا قرار بگیره و در کنار اونم شما شاهد هستیم یه عده از ایرانی هم منتظرن که تیم ملی بیاد و به اینها به هر حال حمله کنند و اون از همین الان هم دیگه دیدید که دندون تیز کردن که چجوری گاز بگیرن. در خدمت شما هستیم، حالا ببینیم نظر شما چیه؟ آقای سوری، من فراموش کردم که از بینندگان و خود برنامه شما پوزش بخوام از اینکه من با لباس ورزشی اومدم، به خاطری که من عالیه آقا، عالیه، با همین تیم‌ها داشتیم تمرین میدادیم و این چیزها. اتفاقا این موضوعی که الان شما گفتین، من از این بازیکن‌ها و پدرها و مادرها و تمامی کسانی که من از سر زمین همه آمریکایی وقتی باشون صحبت میکردم الان همشون میگفتن مخالف بودن با جریانات با جنگ و امثال هم و همیشه هم اظهار همدردی میکردن با من. خب بالاخره میگن شما ایرانی هستین دیگه، وقت مدرسه مینابو زدن اینو میگفت به حساب ما نذارین، این کار دولت و کار ارتش و کار فلان نداره، فیفا چیزه ترامپ. و اکثریتشون در همین حد تیمی که اینجا بودن میگفتن که آره ما دلمون میخواد که مثلا ایران بزنه و بیاد بالا. حالا نمیدونن که پس فرض کن تیم ایران ضعیف قوی است یا هر چی، فقط به دلیل همون جریانات جنگ و تنفر این مردم از جنگ و حمایتشون از صلح کردن و دلشون میخواد مثلا ترامپ با این ادعاش شکست بخوره تو این جریان، خب طرفداری از ایران میکردن و اینو کاملا مشخصه. شما الان تو اروپا هستیم، خود اروپایی ها اکثریت در جامعه اجتماعی و سیاسی اروپا اکثریت مردم طرفدار ایران میگردن در همین جریان جنگ. اینو من نه فقط من بخوام از خودم بگم یا نظر من باشه، این تمام تلویزیون ها رو من مرتب نگاه میکنم، تلویزیون ها از اسپانیا، ایتالیا، آلمان، تمام اینا رو من نگاه میکنم، میبینم اکثریت مردم دنیا طرفداری از ایران میکردن و دلشون میخواد ایران در واقع پیروز این درگیری های امریکا اسرائیل و چیز باشه. و مطمئنا با توجه به تنفر مردم امریکا از ترامپ به خاطر جریانات داخلی که وجود آورده و جریانات تبعیض‌پروری در مورد مهاجرین و خیلی این مشکل کردن آزادی بیان و آزادی رسانه ها و امثال هم،
مردم من فکر میکنم در استادیوم اگر بناس حمایت کنن و شعار بدن یا بخوان چیز بکنن بر علیه ترامپ و به حمایت ایران این کار خواهند کرد. حالا امکان داره به قول شما تعدادی همون یک قبیله یا فرقه حامی اسرائیل و امریکا و حامی فاشیستای اروپا بر علیه تیم ایران بخوان شعار بدن، اینو من بعید نمیبینم این کارو بکنن. ولی خب دیگه این شرایط بازی باید دید دیگه، باید دید آیا وقتی که اینا این کار بکنن مردمی که در استادیوم هستن هم حمایت میکنن اینا رو یا نه، یا بر علیه اینا شعار میدن. بسیار عالی. من اینجا میکروفونم یه خورده افتاد پایین، درستش کردم، عذرخواهی میکنم. خب به هر حال محمود جان، ما منتظر هستیم که ببینیم آیا به هر حال این جام جهانی چگونه برگزار میشه، آیا ایران میره یا نمیره و چه اتفاقاتی اونجا خواهد افتاد. حالا فیفا هم اعلام کرده که مجله اتلتیک اعلام کرده گویا که پرچم شیر و خورشید رو نمیذارن وارد ورزشگاه بشه. آیا فیفا چنین حقی رو داره که جلوی پرچم رو بگیره یا نه؟ با توجه به شرایط، ببین اینا اگه یادتون باشه در قطر یا در برنامه‌های دیگه اونجا که به نفع فیفا بود هر فوراً پا میذارن جلو، میگن که ما نمیخوایم سیاست با ورزش یکی بشه. اگر به ضررشون باشه فوراً دست میکشن از این مسئله رو، میگن که نه خب این نشان ملی و مردمیشونه، میتونن بیان این کارو بکنن. رو حرفای فیفا هم نمیشه حساب کنه. چرا؟ چون به لحاظش به شفاهی یک جور حرف میزنن، دقیقا شده مثل ترامپ. ولی قانون فیفا یه چیزی دیگه میگه. قانون فیفا و المپیک همیشه گفته ما نباید مثلا سیاست در ورزش دخالت کنه یا نباید فدراسیون ها تابع چیز خواسته های سیاسی کشورشون باشه، باید یه سازمان مستقل باشن. ولی ما دیدیم اکثر این کشورهای مثل ایران و امثال هم اینا همه فدراسیوناشون تحت نظر خود حکومت و دولت حرکت میکنه و انجام گرفته و فیفا هیچ کاری نمیکنه تو این رابطه. حالا مسئله استادیوم که بخوان جلو پرچم بگیرن یا نگیرن، من اصلا ارزشی برای این کار قائل نیستم که بخوان بیان این پرچم رو بگن این پرچم ماست اون پرچم اوناست. خب اینا یست که من مطمئن هستم خود تعدادی که میان توی جمع ایرانی ها نفوذ میکنن، حالا طرفداران اسرائیل باشن یا خواسته های اسرائیل باشن یا این پروژه اسرائیلی ها باشه که بخوان مثل جریانی که تو ایران اومدن به اسم مردم خیلی کارا رو کردن و مردم و بچه های مردم انداختن توی زندان و تو قتل و کشتار، امکان داره اینجا هم همین تجمع چیزاشون رو اندازی بکنن و بیان به اسم مردم ایران بیان تو استادیوم خیلی کارهای دیگه هم بکنن که نباید بکنن. اینا همه امکان هست، امکان همه چیز هست تو این استادیوم ها. بله محمود جان، ببینید حالا شما از یک عده‌ای که طرفدار جنگ هستن و به نوعی از جنگ استقبال میکنن و در جنگ هم چیزی عایدشون نمیشه. من در هفته قبل یه جمله‌ای گفتم، من فکر میکنم اینجا هم لازم است بگم که جنگ برای جمهوری اسلامی نعمته و برای اینها هم یک جوری نعمت هست و جمهوری اسلامی برای اینها نعمت هست و اینها در قبال کارهایی که دارن انجام میدن با جمهوری اسلامی و مخالفتی که با جمهوری اسلامی میکنن یه جوری اینجا هم برای خودشون درآمدی کسب میکنند و نونی میخورند و خواهان این هم نیستن که جمهوری اسلامی بره، ولی خواهان این هستن که جنگ بشه، دائما خبرهای بد بیاد، بمب بزنن، جنگ نمیتونه حمله بشه، بمب اتم بزنن. دنبال چی هستن؟ مثلا فرض کنید امروز دوباره آمریکا اومد حمله کرد به ایران، آیا اینا به نتیجه میرسن؟ به اون خواسته های خودشون میرسن؟ فکر میکنن مثلا با جنگ
یا کشتن مردم یا مدرسه میناب. ببینید دوستان، شاید حالا خیلی هم میگن آقا شما بند کردی به مدرسه میناب 40,000 نفر رو تو یک روز کشتن. خب به هر حال اونم یه جنایت بزرگه. جنایته. ما اینجا اعتقاد داریم نباید یک چکه خون از دماغ مردم ایران بیاد. چرا بیاد؟ چرا مردم ایران قربانی بشن؟ چرا مردم ایران 2 ماه 3 ماه اینترنت ندارن؟ چرا مردم ایران دارن فقر و بدبختی رو تحمل بکنن و شما اینجا به هر حال شماره حساب بدید که بیاد پول جمع بکنید، نمیدونم این رو درست کنیم اون رو درست بکنیم، نمیدونم بکشیم ببندیم چوبه دار آماده بکنیم. این چه نفعی برای اینها داره؟ آقای سوری، ببینید متاسفانه رسانه‌های خارج کشور مخصوصا به فارسی زبان ها، شما ببینید چقدر تلویزیون های خارجی هستن فارسی زبان، در صورتی که کمتر هستن نمیدونم به اتریشی، به انگلیسی یا به نمیدونم آلمانی یا به اسپانیایی بخوان چیز بکنن. خب و اینا همشون اکثرا یه بودجه از طرف دولت ها، مثلا امریکا. من خبر دارم اینجا، اگه یادتون باشه موقعی که ترامپ اومد سالی 75 میلیون دلار پول رو میدادن به چند تا از همین رسانه ها که بیان به نام مثلا تلویزیون فارسی ایرانیان، تلویزیون نمیدونم فلان، روزنامه فلان فارسی زبان. خب پول میگرفتن، یه دکونی باز شده بود و کارشون هم بود که این اخبار رو درست بکنن و بسازن و بفروشن. دقیقاً کار بساز بفروشی در این رسانه‌های تبلیغاتی که در خارج کشور به وجود اومده است. من خیلی هاشون رو میشناسم و الان خودشون میگفتن اینو که نهادهایی هستن که از امریکا پول میگیرن و یه تلویزیون کوچیک درا میندازن، پولی میگیرن، ازش زندگی میکنن، مجبورن بیان. هرچی هم که رسانه‌های غربی به دروغ هم گفته باشه، شایعه یا روایت یا هر چیز، همش اینا میان همینا رو تبلیغ میکنن و خود به خود در جهت منافع خود اونایی که پول بهشون میدن حرکت میکنن. مثلا اسرائیل یک عالم پول به این چند تا از این رسانه ها میده که هم یکی از اونایی که حتی تعدادی از افرادشون با جلیقه های ضد گلوله اسرائیلی توی تظاهرات میرن کار میکنن. خب اینا رسانه های فاشیستی هستن. خب اینا طبیعتا میان به دروغ خیلی چیزا رو میگن. من به هیچ وجه نه 3,000 تا یا 4,000 تای کشته شده های جمهوری اسلامی رو مثلا قبول میکنم بگم اونا درست میگن و نه 40,000 تای این قبیله اسرائیلی یا امثال هم. چرا؟ چون اینا همونایی بودن که به ما گفتن، به مردم ایران گفتن ما از 50,000 تا سرباز داشتیم تا 150,000 نفر اومدن ریزش کردن، اومدن توی گروه ما و مردم بیاین بیرون تا این 150 تا یا 50,000 تا بیان دنبالتون تو خیابون کمک کنن. ما دیدیم همه دروغ و فقط نامبری ساخته بودن، شماره ساخته بودن که بتونن پروژه اسرائیل که انجام میشه پول به اینا ریخته بشه. اون 750 میلیون دلاری که باید به حساب فلان رسانه برسه، یا اون چند صد میلیون دلاری که باید به برگزار کنندگان این تظاهرات برسه، باید یه توجیه شده باشه. حالا محمود جان خیلی جالبه همه اینا الان مثلا نگاه میکنیم بعضی از اینها به قول معروف یه سری به قول معروف سرتیم هایی دارن جمع میکنن، بعد میان شماره حساب میدن، شماره حساب خودشونو میدن، میگن بیا پول بدید که ما میخوایم به جنگ اینها بریم. حالا چرا اینا خب واقعا اگر میخوام به جنگ برن، خب چرا مردم ایران رو بیچاره درون اونقدر در سختی و مشقتن اونا رو به کشتن میدن؟ خب از همین الان تقاضا بکنه خب اسرائیل با امکاناتی که داره اینا رو ببره همونجا تو زمین، آقا به هر حال برن ایران رو بگیرن. آقای سوری، من و شما و این کانون پیشکسوتان فوتبال ایران قدیمی که اینجا هستیم، ما در تمام حوادثی که در ایران اتفاق افتاده و مخالفتمون با حکومت جمهوری اسلامی و قتل و با کشتار و زندان و اعدام و همه بیشتر از تمام این قبیله طرفدار اسرائیل و ترامپ
رفتیم بیانیه دادیم، حرکت کردیم و همه جا هم شرکت کردیم. ولی علنا به من میگفتن که اگر افراد شما نیان در تلویزیون ما، یعنی تلویزیون خودشون که وابسته به اسرائیل، نیان اعلام حمایت بکنن از انقلاب ایران، از نظر ما اینا ضد مردم هستن، اینا در کنار جمهوری اسلامی هستن. خب من از بیننده های شما سوال دارم، شما کی موافقت من یا گروه ما ورزشکارا از حکومت جمهوری اسلامی یا حمایت از جمهوری اسلامی دیده بودید یا شنیده بودید؟ ما همیشه تو همه جا، ما از مدرسه مینا، از جنگ، از همه چیز گفتیم، الان هم میگیم، بیشترش هم میگیم. ولی مسئله ما چیز دیگه است. ما میگیم ما مخالفت ما یا مخالفت مردم ایران، مخالفین جمهوری اسلامی با حکومت جمهوری اسلامی، اون یک موضوع، یک مورده. و مسئله تجاوز اسرائیل و امریکا به کشور ایران و بمبارون کردن مردم ایران، بمبارون کردن تمام این زیرساخت‌های ایران، نفت و گاز و پتروشیمی و پل و مدرسه و دانشگاه و اینها، اون یه مسئله دیگه است. دلیل نمیشه اگر ما مخالفت کنیم با جنگ و بگیم ما طرفدار صلح هستیم، یعنی طرفدار جمهوری اسلامی هستیم. ولی ما با افتخار میگیم، بلندترم میگیم، ما هنوزم مخالف هر نوع تجاوز به ایران هستیم. ما محکوم میکنیم هر حرکتی که تا به حال امریکا و اسرائیل بر علیه ایران و بر علیه مملکت ما انجام دادن و تمام قتل و کشتارهایی هم که کردن، ما محکوم میکنیم و باید از طرف دادگاه‌های جهانی حقوق بشر این ترامپ و نتانیاهو محاکمه بشن. همینجور اون نقض حقوق بشر در ایران هم ما محکوم میکنیم. ولی اون مسئله ما، مبارزه ما و مبارزه مردم ایران با حکومت، اون مسئله ایران و داخل مردم ایرانه. مسئله جنگ با اسرائیل و امریکا، بعد دیگه این سرزمین ایرانه. خب ما دیدیم، شنیدیم، تو همین امریکا من نشستم، شما هم تو اروپا نشستین، بارها و بارها از خود حکومتاشون، از خود رئیس جمهورشون، از همشون شنیدیم که میگن که ما میخوایم بریم خارج رو بگیریم، اینجا رو بگیریم، اینجا رو تسخیر بکنیم، نفتشون هم میخوایم برداریم، هر چیزی دارن بگیریم. الان خودشون میگفتن ما مثل خود ترامپ گفت هفته پیش، گفت که ما مثل دزدان دریایی میخوایم بیایم این کارو بکنیم. مگه نگفت آقای سوریان؟ شما نشنیدید؟ خب این کجای این پشت پرده است که کسی نمیتونه ببینه، مردم ایران نمیتونن ببینن و ما نباید ببینیم که بگیم نه ما محکوم میکنیم این دزدی‌ها. این شما نمیتونین بره مردم ایران مدرسه، بیمارستان، دانشگاه رو بمبارون بکنید که میخوان برین نفت بدزدین. خب رضا پهلوی که جلو رفته اسرائیل گفته که من خودم شنیدم در نشست آیپک اسرائیلیا با خود رضا پهلوی اومد سخنرانی کرد، برگشت گفت که ما بعد از این انقلاب، بعد از این اگر رژیم سرنگون بشه، ما تمام داشته ها و نداشته هامون و امکانات و تأسیسات و ساخت و ساز و دار و ندارمون رو در ایران با اسرائیل سهیم میشیم، با مردم اونجا سهیم میشیم، با کشور شما سهیم میشیم. خب همینه دیگه، یعنی همه چی رو میگیریم در اختیار دزدا میذاریم. خب من چجوری بیام اینو حمایت بکنم؟ من تو این شرایط میگم که مسئله مطالبه گری، حق و حقوق ما در ایران توسط مردم ایران و ما باید مبارزه کنیم و بهش برسیم. نه اینکه بگیم بیاد حالا در کنار یک کشوری بیاد محمود جان مملکت ما رو بمبارون کنه، همه رو بکشه. حتی هفته پیش ترامپ اعلام کرده، گفته بود که اگر این بار این کار نکنن من اونجا رو نابود میکنم. الان گفته بود وقتی میگفت من سیویلیزیشن رو میخوام نابود کنم، میگفت که یعنی میخوام اصلا نسلشون رو بردارم. یعنی همون چیزی که مثلا میگفتن که اسرائیل باید نابود بشه، حالا هم نتانیاهو هم ترامپ گفتن ما ایران رو نابود میکنیم. و بعد همین آقایون سلاخ و جلاخ و نمیدونم جلاد و تازه اومدن پیرن ساواکم تنگ کردن، هنوز دارن میگن آقای ترامپ شما کار نیمه تموم گذاشتین، باید حتما برین تمومش بکنید. خب این خیانته. خب اینو ما نمیپذیریم، مردم ایران این نخواهند پذیرفت. آقای سوری ببخشید من
خواهش میکنم. ببینید محمود جان، در کنار همه این اوضاع و احوالی که هست متاسفانه ببینید ما اینور یک سری تفکراتی داریم که تفکراتی که فکر میکنن حالا مثلا با بمباران و با حمله و با حتی بمب اتم زدن بعضیا. من یه نکته رو اینجا عرض بکنم. امروز همینجوری به قول معروف توی فضای مجازی میدیدم یکی از همین رسانه‌هایی که شما مد نظرتون هست، یکی از این مجریاش اعلام کرد که دیگه چاره‌ای برای آمریکا و اسرائیل نمونده. بینندگان عزیز، شما ناراحت نباشید، دیگه به هر حال اینا چاره‌ای ندارن جز زدن زیرساخت‌های جمهوری اسلامی از قبیل برق و آب و غیره و ذالک. آخه یکی نیست بگه خدا به کمرت بزنه. چجوری داریم میگی زیرساخت‌ها؟ مردم اینترنت ندارن الان بیچارن، یعنی هیچی ندارن. الان برق و آبشون هم بگیری دیگه چی میمونه برای این مردم؟ چگونه با کدوم وجدان تو حاضری مثلا یک روز بدون اینترنت زندگی بکنی؟ به خدا نه، حاضر نیستی جان فدایی رو برای ملت ایران بکنی. یعنی بگی آقا حالا که ملت ایران اینترنت ندارن ما هم استفاده نمی کنیم. یعنی شما حاضر نیستی چنین کاری بکنید. در کنار اون جمهوری اسلامی هم دلش برای مردم ایران نسوخته، واقعا دلش از صمیم قلب دارم میگم. وقتی اژه‌ای ملعون میاد اونگونه صحبت میکنه که آقا مثلا کسانی که میگن اعدام نکنید غلط میکنن، اعدام نکنید، یا مثلا کشتار در حد قرون وسطایی داره در زندانهای ایران شکل میگیره، شکنجه داره در حد اعلای خودش شکل بگیره، این اصلا هیچ کدومشون نمیتونه با اون خواسته های انسانی بیاد به هر حال جور در بیاد. تنها چیزی که مد نظر هست عزیزان، واقعا مردم ایران باید خودشون دست به کار بشن. ترامپ و نتانیاهو دلسوز مردم ایران نیستن. بخش اعظمی از اپوزیسیون خارج از کشور با توجه به اینکه هیچ گونه ارق و علاقه‌ای به کشور ندارن، بخشی از اینها، نه همشون دوستان عزیز، بخشی از اینهایی که اینجا متولد شدن، اینجا بزرگ شدن، تو عمرشون ایران رو ندیدن، اینها هیچ به قول معروف اون علقه ایرانی تو وجودشون دیگه نیست، از بین رفته. یعنی اینها بیان مثلا بکوبن این رو بکوبن اون رو که آقا شما نمیدونیم خائنید، شما نمیدونم از اون برم وطن فروش میشیم، از این برم وطن فروش میشیم. این یه چیز نادرستیه و از همه مهمتر این که به هر حال مردم ایران امروز در سختی به سر میبرن، در مشقت به سر میبرن و این مردم ایران هستن که باید از درون بجوشن و نه اجازه بدن به امثال ترامپ و نتانیاهو و اینها که اینها بیان برای مردم ایران خط و نشان بکشن و نابودی تمدن ایرانی رو نقشه بکشن یا نابودی یک کشور رو نقشه بکشن یا برهم زدن کل منطقه خاورمیانه. کشورهای حوزه خلیج فارس کشورهای بسیار نرمال و درستی بودن، در یک مسیر درستی حرکت میکردن. جمهوری اسلامی رو اومدن به قول معروف چوب زدن رو سرش که آقا تو بیا به هر حال حمله کن روی این کشورها و همه این منطقه رو به نوعی به هم ریختن، همه چیز رو به هم ریختن و الان هم دارن از دور تماشا میکنن. اون اهدافی که اسرائیل مد نظرش هست که نفوذ بکنه، داره نفوذ خودش رو انجام میده و تمام کارهای خودش رو به پیش میبره. ما دیگه به هر حال داریم به کم کم حدود 5-6 دقیقه دیگه وقت داریم. میخوایم برگردیم روی حالا باز مسائل زندان ها و به هر حال درون زندان های ایران وضعیت نامناسبیه و به هر حال نامناسب که نیست، وحشتناکه، از اعدام ها گرفته. از این ور ما داریم میگیم که یک عده این ور نشستن و خواهان جنگ هستن و شاید فردای جمهوری اسلامی هیچ کدوم از اینها هم حاضر نشه بره ایران. یک چیز دیگه ای هم که هست، شاید بخشی از اینها اصلا اگه جمهوری اسلامی نباشه نونشون کاه میشه، یعنی اصلا حاضر نیست که جمهوری اسلامی بره و دنبال این هست که جمهوری اسلامی با همین سبک و سیاق و جنایات خودش بمونه و اینها به هر حال نون خودشون رو در بیارن، کاسبی خودشون رو بکنن، شماره حساب در بیارن، به
نام مردم ایران. از اون برم جمهوری اسلامی هم درونش آدم‌های جنایتکار ملعونی وجود داره نظیر همین اژه‌ای و امثال اینها که مردم رو دارن میکشن و به هر حال جنگ رو هم به نوعی نعمت میدونن. در رابطه با این موضوع هم بگید چرا جمهوری اسلامی جنگ رو برای خودش نعمت میدونه؟ چرا به استقبال نابودی زیرساخت‌های خودش میره؟ چرا حاضر نیست ذره‌ای بیاد در مقابل مردم کرنش بکنه؟ به هر حال اگر میومد خواسته های مردم رو از ابتدا گوش میکرد، شما فکر میکنید آمریکا و اسرائیل جرأت میکردن بهش حمله کنن؟ من فکر میکنم آقای سوری جنبش زن زندگی آزادی تاثیر مثبت خودش رو بر حکومت جمهوری اسلامی گذاشته بود، اونقدر که در یک تغییر تحول خیلی حالا به قول شما از ترس یا از لرزش یا از ضعف، هر چیزی که اسمش بذاریم، طوری شده بود که مسئله حجاب داشت از بین میرفت دیگه، یعنی داشت مشکل حل میشد. اکثریت مردم با بدون روسری، بدون نمیدونم حجاب اسلامی تو خیابون می اومدن و میرفتن عادی زندگی میکردن با بدون حجاب. یا مثلا میگفتن که کنسرت ها آزاد شده، حالا بگذاریم که مثلا بعضیا میگفتن اینا کنسرت های رژیمه، ولی خیلی مردم در کنسرت ها میرفتن با بدون حجاب اسلامی یا در استادیوم ها همینجور میرفتن. خب یک تغییر تحولاتی داشت وجود می اومد و اونم به خاطر فشار مردم بود، فشار جامعه زنان و حق طلبی اونا بود. مطمئناً اگر جنگ شروع نمیشد شاید این مسئله پیشرفت میکرد و اگر جنبش زن زندگی آزادی به دست فاشیستا تخته نمیشد، امروز به جای این ساز و دهلی که برای نتانیاهو و برای ترامپ میزنن، مردم و همین 50-60 هزار حالا هر چقدر هست 500,000 تا 600,000 تا ما خیلی هر چقدر که ملت بودن می اومدن تظاهرات میکردن و تاثیرشون بر جامعه جهانی مخصوصا با نوع جنبش زن زندگی آزادی اینقدر تاثیرگذار بود در جامعه جهانی که اکثریت کشورات مردم و دولت‌ها داشتن حمایت میکردن و شاید این به نتیجه بهتری میرسید. چون همه دیدیم که حکومت داره دست به تغییر داره میزنه، هی میخواد تغییر بزنه. مثلا فرض کن اومدن برنامه‌ریزی کردن حتی که بیان پزشکیان رو بیارن که بگن که خب دیگه داریم حرکت میکنیم. خب بالاخره داشت حرکتی انجام میشه، ولی جنگ و در واقع دزدیدن انقلاب زن زندگی جنبش زن زندگی آزادی توسط این قبیله نتانیاهو باعث شد که مردم یا جنبش از بین بره یا سقوط کنه یا بی حرکت بشه و اینا سوار موج بشن. یعنی شما معتقدید محمود جمهوری اسلامی حاضر بود یک رفراندوم رو بپذیره؟ داشت میگفتن، حالا اگرم ما نمیدونستیم 100%، ولی جز خواسته های مردم و جنبش این بود که باید رفراندوم بذارن. یعنی همه اکثرا داشتیم صدا میزنیم. حتی من به یاد زمان اوایل انقلاب افتادم 57 که میگفتیم رفراندوم نمیدونم حق خواسته های مردم یا همچین چیزی میگفتیم. الان داشت اینجوری مردم میرن. جنبش زن زندگی آزادی داشت خیلی قشنگ حرکت میکرد، ولی اینا یک اکیپی که از خود نظام جمهوری اسلامی به قول خودشون حالا ریزش یا وظیفه یا نفوذی اومدن یا اپوزیسیون ساختن. آقای اون اپوزیسیونه که فرشگرد آورد راه اندازی کرد، خب از طرف جمهوری اسلامی بود. تمام مشاورین رضا پهلوی هم همه مالی جمهوری اسلامی هستن دیگه. خودتون میدونید دیگه، همه مردم میدونن اینا دیگه، همه ماهیتشون مشخص شده، چیزی نیست که من بخوام بگم. اینا اومدن انحراف دادن به جنبش و امروز هنوز که هنوزه من اعتقاد دارم اگر جنبش زن زندگی آزادی حرکت بکنه مورد اعتبار قرار میگیره در جهان. امروز اگر مردم کشورهای دنیا این تظاهراتی که قبیله اسرائیلیا دارن میذارن توی خیابونا
حمایتشون نمیکنن، چون میدونن اینا خودشون یه نوع دیکتاتور هستن، خودشون یه نوع فاشیست هستن. میدونن که اینا سوای اون مردمی هستن که در جنبش زن زندگی آزادی حرکت کردن. به خاطر همین کشورهای دنیا تحویلشون نمیگیرن، کسی بها نمیده. وگرنه ما اینجوری ما میتونستیم با جنبش زن زندگی آزادی میتونستیم حمایت مردم دنیا و حمایت دولت‌های غیر فاشیستی رو بگیریم و بتونیم تغییر تحولات در ایران به وجود بیاریم، نه با جنگ و از بین بردن همه این چیزا. خود ترامپ و نتانیاهو میگه الان ما اینقدر زدیم و خراب کردیم، بمبارون کردیم که اگر حتی جمهوری اسلامی بخواد سر بلند بکنه 20 تا 30 سال طول میکشه تا بخواد این زیرساخت‌ها بسازه. بعدن این قبیله‌ای که توی قبیله اسرائیلیایی که اینجا هستن صدا میزنن در میان میگن نه چیزی نیست، ما زیرساخت‌ها رو فوری در عرض یه شبه درست میکنیم. بله. 20 سال آینده ایران مردم باید باز زیر بار ظلم. ممنونم محمود جان. به هر حال به وقتمون به اتمام رسیده و یه نکته‌ای که اینجا باید اعلام کرده این که واقعا زمانی ما میتونیم از یک جامعه متمدن حرف بزنیم که حرف همدیگر رو بپذیریم، به همدیگر احترام بذاریم و به هر حال هر جریانی که دنبال احقاق حق و حقوق مردم هست به هر حال اون جریان بایستی هم حمایت بشه و هم طرفداری بشه و جریانات دیگری هم که حالا چه کوچک چه بزرگ اگر در همین راستا حرکت میکنن نبایستی اونها رو نادیده گرفت. همه جریانات رو باید ببینیم، دیده بشن و در کنار اون حالا ما نگاه میکنیم میگن آقا ما وقتی برسیم نمیدونم چوبه دار به پا میکنیم میکوشیم میبندیم. ببینید کف شما نگاه بکنید 10 میلیون 15 میلیون 10 میلیون حداقل طرفدار داره جمهوری اسلامی. شما بخواید یا نخواید 10 میلیون طرفدار داره، 80 میلیون مخالف جمهوری اسلامی هستن. این رو دیگه شما بالا پایین بکنید این وجود داره. شما 10 میلیون نفر رو میخواید بعداً در فردا بگید ما همه رو میخوایم بکشیم، خب فرقتون با بقیه چی میشه؟ این نکته‌ایه که بایستی همه مخالف موافق در کنار هم دیگه باشن و حرف عموم مردم به کرسی نشونده بشه. فردا رفراندوم آزاد، انتخابات آزاد، من فکر میکنم همه این مشکلات رو بتونه حل بکنه و مردم ایران بایستی تصمیم بگیرن نسبت به آینده خودشون به امید روزهای خوب، به امید روزهای قشنگ، به امید روزهای خوب برای ورزشکاران عزیزمون. به هر حال برنامه ورزشی ما یه جوری گرگودار ایجاد خاکی میزنیم، یه دفعه بحثمون میره روی مباحث دیگر و بدم نیست که این مباحث گفته بشه. و تشکر میکنم از جناب آقای محمود ابراهیم زاده عزیز، قهرمان و پیشکسوت اسبق تیم ملی فوتبال کشورمون و به امید پیروزی حق بر باطل. خدا حافظ شما.